سلام و وقتتان بخیر. 2 سال و چند روز از حاکمیت حکومت سرپرست در افغانستان می‌گذرد. در این 2 سال جامعه جهانی در برابر عملکردهای سیاست داخلی امارت اسلامی بارها موضع‌گیری کرد و چراغ سرخ نشان داد. و اما امارت اسلامی هم برای تعامل با جامعه جهانی شریعت را خط سرخ قرار داده. این خط سرخ‌ها شکسته خواهند شد. آیا سکانداران قدرت در کابل، قندهار و دوحه رفتارشان را با دنیا تغییر خواهند داد یا دنیا باید رفتارش را تغییر بدهد؟ و در نهایت آیا به رسمیت شناسی بین المللی به تقدیر امارت اسلامی نوشته شده است؟ مهمان این گفتگوی ویژه من کسی است که در میان رهبران امارت اسلامی به صراحت لهجه مشهور است. شیر محمد عباس استانکزی، معین سیاسی وزارت خارجه، مهمان ما هستند. آقای استانکزی، سلام بر شما. از فرصتی که در اختیار ما دادین تشکر. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. نحمده و نصلی علی رسول الکریم. اما بعد، جناب سپیر صاحب، بر شما و بینندگان شما تلویزیون شما و همچنان شنوندگان محترم تلویزیون شما و همچنان به تمام کافه ملت شریف و نجیب و غیور افغانستان، عام از خواهران و برادران، به همه‌تان السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بسیار زیاد تشکر. 2 سال پیش در دوحه بودین، حالا امروز در کابل هستین. مسیر توافقنامه دوحه سرنوشت امارت اسلامی را چگونه رقم زده؟ جناب سپیر صاحب، به شما هم بهتر معلوم است و از طریق رسانه ها همی جریان مذاکراتی که ما با آمریکایی ها داشتیم، اینا تقریبا در امی قسمت اخیر مذاکراتی که ما در دوران حکومت ترامپ و همچنان نماینده خاص از اونا که در مذاکرات بودن، آقای خلیلزاد، داشتیم و ما از طریق مطبوعات تقریبا روزمره به جهانیان اطلاع داده می شد. اما قبل از او هم ما مذاکرات با آمریکایی ها داشتیم و به خاطر آگاهی ملت عزیز خود ما و همچنان برادران و خواهران افغانی ما باید ایره بگویم که ما مذاکرات با آمریکایی ها به طور پنهان از 2007 شروع کرده بودیم و از 2007 الی 2021 که آخرین خروج قوای آمریکایی از افغانستان بود، مسئولیت تمام مذاکرات بین آمریکا و امارت اسلامی افغانستان به دوش ما بود. البته چند سال پیش از او که در دوره اوباما بودن، ما چندین مرتبه با آمریکایی ها به این توافق رسیدیم که تا یک دفتر ما در قطر در دوحه رسمی شود و برای ما یک دفتر داده شد تا ما از او طریق بتانیم با داخل مذاکرات رسمی شیم. اما متاسفانه در طول از این مذاکرات چند دفعه ما با این مذاکرات به ناکامی انجامید و طرف آمریکا همیشه او را قبول نمیکرد. یعنی مطلب اینه اونا وقتی که پس به واشنگتن میرفتن و همین موضوع رو با کلانای خود مطرح میکردن، اونا پس را لغو میکردن. بعضی عوامل داشتن و یک مرتبه حکومت وقت کابل هم دو رول مهم داشت که اونا گفتن که یک دفتر در قطر رسمی افتتاح یا اعلان میشه، یک حکومت موازی با حکومت کابل. اونا اعتراض کردن. بنا به اعتراض از اونا حکومت اوباما هم تصمیم گرفت تا به دفتر پس بسته کنه، مذاکرات به تعویق افتاد. خب بالاخره در 2018 و 17 ما باز کوشش کردیم و آمریکایی ها را به سعی کوششی که ما کردیم دفتر دوحه، دفتر سیاسی ما، آمریکایی را پس به میز مذاکره کشاندیم و اینا آمدن و مذاکرات رسما شروع کردن که در این مرتبه آقای خلیلزاد رئیس هیئت آمریکایی بود و از جانب امارت اسلامی ما مسئول از این مذاکرات بود و شما دیدین که تقریبا در حدود 18 تا 19 ماه مذاکرات طول کشید و در مدت 19 ماه ما یک توافقنامه را با امضا کردیم که مطابق از امروز ما پیش میریم. در این مسیری که شما گفتین چند بار این مذاکره استارت شد، دوباره آغاز شد، مشکل چی بود؟ موضوع چی بود؟ خواستهای شما بلند بود که اونان نمیخواستن؟ توقعات کدام طرف بود که باعث شده بود که مذاکرات به بنبست بره هر بار؟ زما په نظر خو اصلي مشکل امریکایانو ته دا و چې موږ د مذاکراتو د میز سر باندې لکه څنګه چې موږ په سنگر کې په جهاد په سنگر کې له امریکایانو سره زموږ مجاهدینو مقاومت کوو او دوی
فشا کړي وو، شکست ورته ورکړی. همداسې په دې مذاکراتو په میز کې هم موږ امریکایان فشا کړي وو. امریکایانو ونسوای کولی چې په ټول دغه مذاکراتو کې چې څو دوره مذاکرات وسي له موږ نه هغه کوم منفعت چې دوی غوښتي چې دلته د میز په سر باندې لاسته راوړي یا کوم اهداف چې دوی غوښتي چې د میز په سر لاسته وړي هغه یې لاسته نه سوی راوړی. هغه به چې لاسته رانه وړو نو بیرته به چې د مشورې دپاره واشنګټن ته ولاړ نو واشنګټن بیرته رد کړي چې دا خو زموږ په نفع نه دي نو باید دا رد سي. نو اصلي علت دا شی و او څه بعضې نور عوامل په منځ کې و چې دوی څو واره د مذاکرات رد کړل. نو تقریبا د موږ او د امریکا ترمنځ زه په خلاصه ډول ویلی شم چې تقریبا زموږ د دوی منځ کې 14 کاله مذاکرات روان خو پټ له میډیانو پوشیده و، یوه خوا هم نه افشا کړل. اما د اخر دغه 2 کاله بیا د خلیجات په وخت کې د میډیا ته راوتل. ولی در آخر چه اتفاق افتاد؟ شما در دوحه بودین و مذاکرات بین الافغانی در واقع ادامه داشت، گاه گرم بود گاه سرد بود. چرا مذاکرات بین الافغانی به نتیجه نرسید آقای استانکزی؟ خب در مذاکرات خب همیشه دو طرف متخاصم که با هم میشینن یا به اصطلاح بگویم دو طرف دشمن که با هم میشینن و باز یکی با دیگه مذاکره میکنن. شاید به شما هم بهتر معلوم باشه که اینا اپس اند داون دارن، یعنی زور او لوړ سره لري. دا این مذاکرات گاهی وقت بسیار به هیجانی میشد و گاهی وقت به بنبست مواجه میشد. در دو طرف یکی از دیگر رخصت میگرفتن، حتی هفته ها با یکی دیگر نمیدیدن و بعض وقت باز دوامدار می بود. و شما باور کنید که ما مذاکرات داشتیم که از صبح 8 بجه میشتیم تا به صبح 8 بجه، یعنی 24 ساعت ما مذاکرات می داشتیم. تنها برای نان و نماز وقفه میکردیم، دیگر نمیکردیم. یعنی تو روزهایی شد که ما یک روز و 2 روز هم استراحت نکردیم. بعد برشان بالا یک موضوع بسیار خرد میپیچید و هر کس کوشش میکرد که به طرف خود اما این چیزی را به نفع خود تمام بکنه. این اپس اند داون بود که امریکایی ها که شدن. اما در قسمت مذاکرات بین الافغانی شما میبینید که وقتی که مذاکرات بین الافغانی شروع میشه، در مذاکرات بین الافغانی تیمی که از طرف حکومت وقت از کابل تعیین میشه، شما دیدین که در یک وقت اینا تیم بسیار کلان و بزرگ را روان کردن و بعد از باز ما با کوشش ما و امریکایی ها اینا بالای حکومت وقت کابل فشار آوردن تا این تیم یک کمک خردتر بسازه، به خاطر اینکه نمیتونه قدر مردم در یک مجلس با هم به نتیجه برسن. خب بالاخره اندازه از اونا به 20 و 21 نفر رسیدن از طرف کابل آمدن. در این مذاکرات در این موضوع چند موضوع دخیل بود که مذاکرات بین الافغانی نتیجه درست دادن نتونست. یکی بود که تیمی که از طرف کابل آمده بود تیم مختلفی بود، از پارتی ها و از احزاب مختلف بودن. هر کس نماینده که در اوج بودن اونا بسیار تعداد کمی از اونا از حکومت مرکزی کابل وقت نمایندگی میکنه. اکثر از اونا از لیدرها و کلانای خود نمایندگی میکنه و حتی وقتی هم شده اینا که در سر میز بالای در وقت مذاکرات در بین خود بالای جنگ میشدن. به یک کلانشان که یک موضوع رو یاد میکرد دیگه کتش مخالفان دیگه که نه کلان ما که از این موضوع رئیسی نیست، موافق نیست. تنش لفظی بود یا اینکه تو به یک دیگر حمله هم میکردن؟ نه تنش ها لفظی بود، حمله نمیکردن زیرا به خاطر اینکه اونا هم مردمای تحصیل کرده و فهمیده بودن، نمیخواستن چیزی بکنن. اما تنش های لفظی بعض وقت بین از اینا واقع میشد، چرا که یکیشان یک چیز میگفت دیگهش میگفت که نه از نظر ما این را قبول نداریم، این باید به شکل دیگه باشه. باز در بین خود مذاکره میکردن، باز در بین خود میرفتن بیرون 2 روز و 3 روز مذاکره میکردن، پس میاد باز نتیجه را گرفتن نمیتونستن. و یک موضوع عمده که زیاتر وقت مشکل پیدا میکرد بود که وقتی که ما مذاکرات از طرف روز مذاکرات با جانب مقابل حکومت کابل میکردیم، شب همه از اینا با کلانای خود و با کسایی که وابسته بودن به اونا راپور میدادن که ما تا اینجا رسیدیم. صبح که باز می آمدن، صبح باز هر کدام یک علیده یک دیکتیشن از کلانای خود میگرفت، هر کس به نظر جدا می بود، یک نظر واحد نمی. یعنی هر کدام در واقع هر کله بودن دیگه. هر کله بودن. درست. ولی آیا مذاکرات بین الافغانی حالا گذشته 2 سال بیشتر به تاریخ پیوسته به انقضا رفت، دیگه در موردش صحبت نخواهد شد پس از این؟ ما فکر میکنم مذاکرات که 2 وقت لازم بود آله وقت از اون نیست، به خاطر از اینکه او در بالای بعضی موضوعاتی بود که در مو وقت حساس بود و مطرح بود، برای ما مطرح بود و برای زونا مطرح بودن که باید بارش روی از او بحث میشد. فعلا نظام تغییر کرده، حکومتی که سابق تحت اشغال امریکایی ها سر قدرت اونا امروز نیستن، بیرون هستند و امروز امارت اسلامی افغانستان در افغانستان حاکم است و امارت اسلامی افغانستان هم اعلان علنی و صریح کردن که ما عفو عمومی اعلان کردیم به تمام خرد و بزرگ مخالفین سیاسی خود، اونا ولا به هر قوم و به هر
پارتی که وابسته هستن میتونن که پس به کشور خود برگردن و امر امارات اسلامی چانه باشن، مثل شهروند زندگی کنن و در قدرت شریک نمی باشن. در قدرت البته اینا اگر کسایی که اونا لیاقت و اهلیت ازیر داشته باشه و همچنان ایجاب ازیر بکنن که اینا در وزارت ها و در پست های مختلف زندگی کار بکنن، چهره‌هایی که سرسخت مخالف امارت اسلامی بودن و دشمنان دیروزش بودن حالا در بیرون هستند، با وجود ایجاد کمیسیون تماس هم برنگشتن. سرنوشت اونا چه خواهد شد؟ یعنی فقط برگردن همین؟ خب آقای سپیر صاحب، ما خب به این نظر هستم، فعلا خود ما به این نظر هستم که چون برای اونا ما اعلان کردیم که پس برگردن و ما همیشه اگر شما شنیده باشین از کلانا و بزرگا، بالخصوص از دهان ما اگر شنیده باشین، ما در هر کنفرانس و هر مجلسی که باشه ما بالا از اونا صدا میکنیم که اونا پس به وطن خود بیان. هر کسی که به هر رتبه و به هر مقامی که بود و بیان، فراموش کنن دشمنی سابق، هر چی که بود دی وطن 40 سال ما دی وطن با هم جنگیدیم با نام‌های مختلف. بس از دیگه افغانستان، مردم افغانستان هم از جنگ خسته است و وقتی از یام نیست. دنیا رو با ترقی است، ما باید یکی به دیگه دست بدیم و شانه به شانه در ترقی از کشور در بارسازی کشور باید فعالیت بکنیم. خب شاید یک وقت بگیرن بعضی بزرگایی که از اینجا رفتن و اونا شاید یک مقام بر خود بخواه یا یک عزت به خود قائل باشن که ما باید اگه میایم به چی شکل بیایم یا به چی ترتیب بیایم. خب ما میفهمیم که برای از بسیار مشکل خواهد که در ظرف 5 ماه و 6 ماه و 1 سال و 2 سال بیان. خب امکان داره که در ظرف مدت یک چند مدت دیگه هم تیر شه، ان شاء الله وقت از این خواهد رسید که باز خودشان پس به وطن خود. پس آقای استانکزی دروازه گفتمان بسته نشده به باور شما؟ گفتمان به شکلی که ما اگر یعنی مذاکرات بین الافغانی مثل که سابق در دوحه بود، اونطور گفتمان ما امروز اونا نداریم، به خاطر از اینکه دیگه موضوع ختم شده. او وقت مشکل بالا از این که چطور قوای خارجی از افغانستان خارج شه و کی در دست قدرت باشه کی نباشه و چه قسم ترتیب باشه. حالا اون چیزا همه خلاص شده. حالا یگانه چیز است سرحدات افغانستان بر روی از اینا خلاصن، بیان به کشور خود پس برگردن و در زندگی مسلح تعمیر خود شروع بکنن. البته تقاضای زیر نداشته باشن که اینا بیان حتما برشان یک پست کلان و وزارت و یا صدارت و یک چیز دیگه داده شه، بخاطر اینکه اونا حکومت وقت کردن. اما میتونن نظر بر لیاقت خود دیگه و دیگه در مواقع مختلف برشان یک چیز داده شه. اما صداهایی که از بیرون میشه شما حتما تعقیب میکنین. بعد از اینکه آقای خلیلزاد موضوع گیری کرد در مورد برگشت اونا، سر و صداهای زیادی را ایجاد کردن. حتما خواستایی دارن. دی جای شک نیست که اونا خواستایی دارن و ما براتون یک چیز بگم که اکثر خواستایی که اونا دارن اکثرشان به نفع از ملت نیست. ما براتون بگم به خاطر اینکه از مرای از اوی جنابا ما همیشه در تماس بودیم. ما مذاکرات مختلف در دوحه داشتیم، در مسکو داشتیم و در کشورهای دیگر جهان، در ترکیه داشتیم با اینا. همین بزرگایی که فعلا در بیرون هستن به یک نام و به دیگر نام هستن، من نامایشان نمیگیرم به خاطر اینکه شخصیتشان جرح نشه یا چیزی نشه. خب اکثرشان اونا به فکری بودن مثل که امو حکومتی که سابق داشتن، یعنی باید حکومت به شکل قومی و به شکل مذهبی باید تقسیم شود. یعنی چوکی اول یک کس بگیره، چوکی دوم کس دیگه بگیره، چوکی سوم کس دیگه بگیره. حالا که ما همین حکومت‌های ائتلافی را در 40 سال سابق تجربه کردیم که فایده هیچی نداشته. یعنی بدون از اینکه اختلافات و مشکلات زیاد را وجود دیگه چی نبود. ما میگیم که چوکی حکومت اگر از بالا از رئیس جمهور با تا پایین باشه، باید نظر به لیاقت و به اهلیت یک کسی باشه، ولو که بر قوم بر پارتی همین انتقاد آقای استانکزی به امارت اسلامی هم وارد میکنن، میگن که یک گروه آمده قدرت گرفته حالا دیگران را اجازه نمیده. پاسختان چی است؟ خب آقای سپیر صاحب زه خدای خبر بده که کومه هغه داده چې هر ملک هر د دنیا په ټوله نړۍ کې هر ګوند هر نظام چې په قدرت رسیږي په دې کې شک نشته چې اکثریت خلک به دغه ګوند خلک وي، یعنی مخالفین ډېر نه پکې نیسي. تاسو اوس امریکا ته وګورئ، جرمني ته وګورئ، انګلستان ته وګورئ، پاکستان او دموږ ګاونډي ملکونو ته ایران ته وګورئ، په هندوستان کې هر ځای کې چې هغه سوي دي حکومتونه راغلي دي دغه ګوند حاکم ګوند خلک پکې ډیر په دې کې شک نشته چې دا به وي. خو ان شاء الله چون د حالت زموږ د جنگ حالاتو له جنگ ته دغه سوي دي، اوس د امارت اسلامي غړي په دې کې شک نشته چې لوړ چوکۍ رتبه خټول له امارت اسلامي سره دي، خو ټیټ رتبه خو د نور ګوندو خلک هم سته. اما زه ان شاء الله په دې امید باندې چې په مرور د زمان سره په کرا په زر د یو کال دوه کال کې شرڅو امارت اسلامي مستقر کیږي او په خپل ریښې ټینګوي، دا مشکل به حل شي. اگر برگردیم به توافقنامه دوحه، بخش اول بند دوم توافقنامه دوحه بین شما آمریکا آمده که موافقتنامه آوردن صلح به افغانستان میان امارت اسلامی افغانستان که آمریکا به عنوان دولت به رسمیت نمیشناسه و به نام طالبان شناخته میشه،
دست امارت را برای به رسمیت شناسی بسته نکرده همین توافقنامه با همین موضوعی که در این بند یاد شده؟ نه خیر، این موضوع دیگری بود. این موضوعی بود که ما در توافقنامه به قسمتی که ما نوشته میکردیم که جانب امریکا و جانب امارت اسلامی افغانستان، دیگه امریکایی ها مخالفت کردن که ما امارت اسلامی رو به رسمیت نمیشناسیم. ما میره برش گفتیم که اگر شما ما رو به رسمیت به نام امارت اسلامی نمیشناسید، ما باز با شما رو به نام آمریکا نمیشناسیم. یک چیز دیگه ما با شما رو میگیم، این حق ماست. و حالا که آمریکا به عنوان امارت به رسمیت نمیشناسه، شما هم آمریکا رو به رسمیت نمیشناسین، درست؟ نه، این موضوع دیگه است. ما میایم ببینیم اوجا کلمه امارت اسلامی و کلمه آمریکا بالای از این اختلاف بود. دیگه خونا ما را به رسمیت به خاطر از این میشناختن که سر یک میز با همراه ما شته بودن. اگر ما را به باعث نماینده مردم افغانستان یا طرف مقابل خود نمیشناختن، همراه ما نمیششتن. و که میشنن می خودش رسمیت است. تنها با کلمه امارت اسلامی اونا اساسات داشتن، میگفت که ما هیچ نمیگیم. خب بالاخره با توافق ما بعد از بسیار مذاکرات طولانی و چند روز و چند هفته به این نتیجه رسیدیم که ما در عنوان نوشته میکنیم امارت اسلامی افغانستان که آمریکا برش طالب میگه یا طالبان میگه. به این نام به می شکل در کل اگر شما ببینید توافقنامه در ارجع به می شکل آمده. او تنها سر کلمه از او بود. امیر رسمیت شناختنی که فعلا مطرح است در درسه سیاسی، مطلب از این چیز نبود. بله. در این میان در کنار آمریکا پس از برگشت شما به کابل 2 سال گذشته آقای استانکزی، سیاست جهان روشن است که چی است؟ به شما بهتر معلوم است که در هیچ جای شک نیست که 2 سال میشه که امارت اسلامی افغانستان در افغانستان حاکم است و شما میبینید که بعد از 40 سال 45 سال جنگ در داخل افغانستان بسیار مشکلات ما داریم. مشکلات اقتصادی را داریم، اجتماعی داریم، فرهنگی داریم و همچنان تمام زیربناهایی که ما در افغانستان داشتیم اکثرشان از بین رفته و به شما بهتر معلوم است ما در دهه اخیری که در پیش از اینکه شوروی در افغانستان تجاوز بکنه در وقت حکومت صدارت داود خان، افغانستان از نگاه مواد غذایی خودکفیل شده بود. یعنی از جهان خارج چیز را وارد نمیکرد از نگاه برنج و روغن و فرزنج. امروز شما میبینید که تقریبا 90-95% تمام واردات ما مواد غذایی است. خب این چیزایی است که زراعت ما از بین رفته، سیستم آبیاری ما از بین رفته. این مشکلات است که پیشروی امارت اسلامی افغانستان است و در عین زمان شما میبینید که ما تقریبا با بیشتر از 46-48 کشور در جنگ بوده در افغانستان. افغانستان تازه آزاد شده و استقلال خود حاصل کرده. کشورهایی که در افغانستان از نگاه نظامی شکست خوردن، اونا بسیار ناگزیر است که دفعتاً پس برگرده و با ما تعامل عادی داشته باشند تا که قهر و غصه و چیزایی که در کینه و فریبی که در دل از اوناست تا اونا میشینه آرام میشه، شاید یک وقت به خود و بارها آمریکا را در این قسمت ملامت میکنن مقامات امارت اسلامی. شما موافق هستین آمریکا مانع به رسمیت شناختن شماست؟ ما فکر میکنم بله، آمریکا به خاطر اینکه در رأس کل از این کشورها آمریکاست و ما در مذاکراتی که با امیال فعلا که مذاکراتی که ما داریم یا ملاقاتایی که ما با کشورهای مختلف بالخصوص کشورهای ناتو ما داریم و جامعه اروپایی داریم، اونا برای ما میشه میگه که اگر ما اختلافات خود با آمریکا حل بکنیم اینا حاضر هستن که افغانستان. پس رقبای آمریکا چرا شما را به رسمیت نمیشناسه؟ خب اینجا باز یک موضوع دیگه است. شما میبینید که آمریکا خو از نگاه نظامی در افغانستان شکست خورد، پس رفتن واشنگتن. مگم از نگاه سیاسی اقتصادی آمریکا حال هم بالای جهان حاکم است. شما میبینید بانک جهانی، IMF، ملل متحد و قوات و پاوری که آمریکا در ملل متحد داره یا در بعض موضوعات بین‌المللی دیگه دارن، اینا حال هم قدرت و قوت دارن. این کشورهای دیگه که رقیبای از اونها هستن، اونها هم نمیخوان که دفعتاً به خاطر افغانستان امروی آمریکا داخل یک نبرد شون، نمیخوان. البته با بسیار احتیاط کار میگیرن چیز. بله، در این مدت با کشورها دیدین، با مقاماتشان از نزدیک، هم در کابل هم در بیرون در منطقه با کشورها، چند کشور وعده به رسمیت شناسی را داده آقای استانکزی؟ ما یک زمانی شنیده بودیم که 8 کشور در مورد به رسمیت شناخته شدن امارت اسلامی گپای بیرون شده بود. آیا واقعیت داره؟ صریحا خو مکته داسې یو ملک نه دی ویلي چې موږ ستاسې د اوس نظام په رسمیت پیژنو، ځکه او خو د دوی له خبرو نه موږ ته داسې ښکارېږي دوی داسې وایي چې که تاسې خپل اختلافات له امریکا سره حل کوي او امریکا په افغانستان کې خپل سفارت خلاص کړي او د حکومت په رسمیت وپېژني، موږ مشکل نه لرو. معنا دا چې موږ هم پیژنو، خو موږ ته ښکارېږي په اساس سیاسي کې په ټولو کې چې که امریکا سره موږ خپل تعامل جوړ کړو، برابر کړو، نو چې د امریکا که په اوس موږ په رسمیت وپېژنې په ظرف د یو ساعت کې به تاسې ګورئ ټوله دنیا به موږ سره تعامل کوي او خپل رسمیت به اعلانوي انشاءالله. حالا آمریکا چگونه رابطه داره برای فعلا؟ امریکا خو اوس فعلا موږ سره رابطه نارمل دي
مشکل نه لري. امریکا د افغانستان لپاره چارټ د افیر ټاکلی دی چې تام ویست دغه د راځي دلته او کرنډیکر د دوی ډیپلوماټان دي، خو منتها فرق دومره چې دوی کابل کې نه دي، په دوحه کې اوسي، په قطر کې د افغانستان لپاره هیئت لري. په پخواني امارات کې دوی موږ سره هیڅ ارتباط نه، زموږ د امریکا ارتباط قطع، مګر اوس د امریکا ارتباط موږ سره شته. تاسو وینئ زموږ هیئتونه همیشه ځي هلته په قطر کې او نور ملکو کې دوی سره ګوري، زموږ د دوی منځ کې تعامل شته، مذاکرات سره کوو په همدغه اختلافي مسایلو باندې چې موږ د دوی منځ کې تر اوسه اختلاف دي، تر څو یو لاره د حل پیدا کړو. خو زه فکر کوم امریکا هم اوس دې ته متمایله ده او په دې باندې پوه شوي دي چې د اسلامي امارات بدیل په افغانستان کې نشته، ځکه پخواني خلک دوی امتحان کړ، ډېره سرمایه ګزاري پرې باندې وکړه، لغونه هېڅ شی هم جوړ نشته، او دوی هم په واضح ټکو الفاظو دا خبر کړی چې موږ ستاسو مخالفین نه مسلحانه او نه مالي او نه سیاسي تقویه کوو، نه نو هغه به په خپل ځای پاتې. موږ امارات تقویه کوو، خو په شرط دی چې هغه بعضې تشویشات دوی لري، هغه تشویشات رافسي. نو دغه تشویشات په رفع کولو کې دواړه جانبه کوشش کوي چې هغه تشویشات چې موږ له امریکا لرو هغه هم رافسي، او چې امریکا یې له موږ نه لري دا هم رافسي، موږ له دوی لرو هغه سره رافسي، تر څو زمینه دې برابره شي چې امریکا خپل ډیپلوماتیک میشن په افغانستان که برت شروع که خبر در رسمیت و دی خرابات جوړ. در دوحه هم آقای استانکزی با آمریکایی‌ها می‌بینین، با نماینده ویژه‌اش آقای وست گفتین. آیا تا اینجای کار در 2 سال آمریکا کدام وقتی در مورد به رسمیت شناخته شدن شما صحبت کردن؟ آیا اونا چراغ سبز نشان دادن در پشت صحبت‌هایی که در پشت پرده بوده خصوصی؟ آمریکای خواه به این حاضر هستند که با امارات اسلامی افغانستان تعامل شروع بکنن. مگر شما میبینین که بعضی مجبوریت ها را خود آمریکا هم دارن و اونا همی تشویشات خود میگن، بالخصوص به ارتباط تعلیم و تربیه در قسمت اوناس، و همچنان بعضی تشویشایی که اینا دارن که خاک افغانستان علیه امنیت از اینا استعمال نشه. اینا هم یک اگرچه که اینا مطمئن هستن، خب باز هم یک چیز تشویش در بین از اوناست، یا بعضی مسائل دیگری که اینا یاد میکنن. اینا مسائل هستن که اینا یک چیز تشویش دارن و اونا امی چیزا میگن که ما نمیتونیم به ملت خود جواب بدیم. و ایرا خودشان گفتن که از خاک افغانستان حالا مطمئن هستند بعد از گذشت 2 سال. اینا خب بله، اینا در مذاکرات خود گفتن که نسبت به سابق ما بسیار مطمئن هستیم که از خاک افغانستان بخاطر اینکه در ظرف 2 سال به خاک امریکا یا به کشورهای ناتو هیچ کدام تهدید موجود نبوده یا نیست، و همچنین امارات اسلامی افغانستان نظر به تعهدی که در دوحه کرده بود، ما هیچ کس اجازه نمیدیم که خاک افغانستان علیه کشورهای دیگر در امنیت زون، چون در داخل آمریکا هم 2 دستگی وجود داره، گاهی از موضوع داعش نگرانی میکنن، گاهی آقای جو بایدن در مورد القاعده تلویحاً خوشبین به نظر می رسید. این 2 دستگی در داخل آمریکا به چه معناست در مورد امارات اسلامی و خاک افغانستان؟ خب آقای سپر، به شما بهتر معلوم است که در هر کشور مخالفت ها موجود است، حزب حاکم و حزب مخالف یکی علیه دیگر گپ میزنه. شما میبینید که آقای بایدن امروز زیر انتقاد است از طرف مخالفینشان که همی خروج قوای از اینا به شکلی که از افغانستان خروج کردن. اول اونا میگن که غلط بود، باز اگر کردن به این شکل باید نمی بود. این مسئله داخلی از اوناست. اما در مجموع پالیسی آمریکا به ارتباط امارات اسلامی در قسمت امنیت ای که خاک افغانستان علیه اونا این چیز تقریبا مطمئن هستن. و شما دیدین که همی از طریق مطبوعات از اونا، از طریق وزارت خارجه از اونا، حتی ریاست جمهوری از اونا اعلان شده که خاک افغانستان در 2 سال از افغانستان تو یک چیز ما ندیدیم که علیه امنیت ما باشه. اونا تقریبا مطمئن هستن و ما هم کوشش میکنیم نظر متعهدی که ما با اینا کردیم که خاک ما علیه از اونا استعمال نشه. ما به هیچ کس اجازه نمیدیم. ولی در اون طرف در همین مدت که نشست‌های زیاد برگزار شد، هم در منطقه هم در سطح جهانی، جامعه جهانی ظاهراً موضوع به رسمیت شناسی را گره زده به تامین خواستهایشان در داخل افغانستان. آیا امارات آماده تغییر روی کردشان طوری که جهان میخواه هست؟ آماده است تغییر بکنه؟ خب اینجا 2 موضوع است. یکی است که جهان از ما چی میخواه، یکی که مردم ما، ملت ما و منافع ملی ما چی را ایجاب میکنه. ما ترجیح به این میتیم که چیزی که به نفع مردم ما باشه، به نفع از ملت باشه و به این ملت سکون، صلح، امنیت بیاره، بارسازی از کشور بیاره و به نفع ملت ما باشه، به نفع ملی ما باشه. ما اون چیز عملی میکنیم، کوشش میکنیم چیزا هر روز به چی شود. یکی خواستای جهان است. خواستای جهان هم خواستای معقول جهانه که اونا اذیتی یا مشکل به منافع ملی ما نباشه. ما که چون قبول داره مشکل نیست به میثاق‌های بین‌المللی. اگر چیزی که خلاف عنعنات و کلتور و مذهب و فرزن موضوعات شرعی ما باشه، ما خلاف منافع ملی باشه، ما رو ابدا قبول نمی‌کنیم. بله، آقای سراج الدین حقانی گفت اگر ما خواهشات جهان را میپذیرفتیم حالا به رسمیت شناخته میشدیم.
کدام خواهشات از شما عملا بودین در مذاکرات هم و شناختی هم از جامعه جهانی دارین؟ چی میخواین؟ مثلا کدام کشورها چی میخواین در مقابل به رسمیت شناسی؟ خب جناب حقانی صاحب خود چیزی که فرمودن اونا خو ارشد امر از اونا دلیلش باشه که به چی ارتباط گفتن برای ما بسیار زیاد معلومات نیست که اونا چیز مطلبشان بودن. خواستای جهان خب ما براتون گفتم که دو قسم خواسته است و این خواستای هر کشور در کشور دیگر با اساس منافع از اونا می باشن و منافع کشورها فرق میکنه. منافع آمریکا در افغانستان، منافع چین در افغانستان، منافع روسا در افغانستان و منافع ایران و پاکستان و هند در افغانستان اینا با هم فرق میکنن. بسیار فرق میکنه، زیاد خیلی فرق میکنه. منافعی که پاکستان در افغانستان داره این شاید همون منافع مشابه با منافع آمریکا در افغانستان نباشه. منافعی که روس در افغانستان داره او شاید مشابه با منافع از اونا نباشه. ما منافع از اونا رو دیده منافع خود باز میسنجه که منافع ما در امریکا چی است، منافع ما با این کشورها چطور است. هر کس با اساس منافع خود کار میکنن. ما امو منافعی که مشروع باشه به نفع ما باشه و در عین زمان به سالمیت و استقلال و امنیت ما چی نباشه، یک تهدید نباشه و در عین زمان منافع ملی ما دو چی باشه، ما دو کدام مشکلی نداریم. همونطور که کشورها را گفتین که منافع متضاد در مورد افغانستان دارن، هر کدام منافعش دنبال میکنن، اما همین کشورها در مورد حکومت فراگیر صدا بلند میکنن، بارها صدا بلند کردن. یا مثلا در مورد مشروعیت، شما در مورد مشروعیت به دنبال مشروعیت بین المللی هستین ولی اونا به دنبال مشروعیت داخلی افغانستان است و انتقاد میکنه و میگه که باید تغییرات به وجود بیاید. خب به ارتباط بذار خبرو کنم. فراگیر حکومت یا همه شمول، افغان شمول حکومت مونږ د دوه په لفظنامه کې هم ذکر کړی چې په افغانستان کې باید کې باید داسې حکومت چې هغه افغان شمول افغان شمول نه مطلب دا شی نه ده چې مونږ د حکومت پوسټونه یا د حکومت وزارتخانه یا د حکومت په قومو په ډلو په ولایتو باندې وشي. دا شی نه ده. افغان شمول دا ده چې یعنی هر افغان کولی شي په دې حکومت کې خپل نمایندګي ولري، نظر په خپل لیاقت او په خپل اهلیت سره، که څوک د وزارت اهلیت لري، که څوک د ولایت لري، که څوک د بل پوسټ لري. دا شی مطلب بل خبر ده چې فراگیر کې د دوی مطلب داسې چې هغه حکومتونه چې پخوا لکه د مجاهدینو په وخت کې چې کله نجیب حکومت سقوط وکړ، مجاهدین راغله دلته تنظیمو باندې چوکیانو ویشل سي، وزارت داخله یو تنظیم سره او خارجه له بل سره او دفاع له بل سره او ریاست جمهوریت بل سره کار رقم مطلب داسې نشي کېدلی. یا لکه د اوس د امریکا په شل کلنه دوره کې چې حکومتونه ویشل سوي وو، چې اوله چوکۍ له پښتنو سره او دومره چوکۍ له تاجکو سره، درېیمه له هزاره او له ازبک سره، داسې نشي کېدلی. ځکه موږ نه غواړو چې دا ملک په قومونو باندې وشي. دا ملک یو ملک ده، یو بیرغ لري، یو ملت ده او ټول مسلمانان دي، هر څوک په خپل لیاقت په دغه باندې. نو فراگیر حکومت هر څوک وایي که هغه زموږ همسایګان وایي که بل وایي، دا خبره دا زموږ داخلي موضوع ده، دا دوی ته موږ اجازه نه ورکړو چې په دې کې ګوتې وایي. او بله خبر دا ده چې په هیڅ ملک ولی همین کشورها چی میخوان آقای استانزی؟ مثلا وقتی ایران مطرح میکنه، پاکستان مطرح میکنه، تاجیکستان مطرح میکنه، چی میخوان از حکومت؟ من به طور خلاص براتون میگم این یک بهانه است که مردم میگیرن. شما ببینید امروز در هندوستان حکومت فراگیر نیست. یک پارتی است، جنتا پارتی، اونا سر قدرت هستن دیگه، خارج از حکومت هستن. در پاکستان همسایه ما شما میبینید یک پارتی سر قدرت دیگه، کلی از بیرون هستن. در ایران هم شما میبینید یک طبقه مردم هستن. در ازبکستان و تاجیکستان همش همسایه خود و همچنین کشورهای منطقه، روسا رو میبینید، چین میبینید، آمریکا رو میبینید. هر کس که میگن که حکومت فراگیر در افغانستان، در کشورهای خودشان حکومت فراگیر نیست، اما شکلی که اینا از ما میخوان اونا نیستن. این موضوع داخلی ماست، چون اونا بهانه دیگری پیدا کردن نمیتونن. یک موضوع است که اینا چی میگن و اینا این موضوع داخلی ماست که ما باید چه قسم مردم خود قناعت بدیم و چه قسم حکومت داشته باشیم که از طرف مردم ما چی شود، سپورت شود. حکومت سرپرست تا چه زمانی فکر میکنین سرپرست خواهد ماند؟ خب حکومت سرپرست، خب ما همراه شما موافق هستم که حکومت سرپرست در جهان که است، تعامل جهانی که است، گویی است که در یک کشور حکومت سرپرست یا موقت یا اینتریم گورنمنت که میگن برش، او حکومت‌های هستن که بعضی اوقات در یک کشور فرضاً کودتای نظامی میشه یا یک مشکل طبیعی پیدا میشه یا دفعتاً رئیس جمهور میمره یا یک مشکل دیگه پیدا میشه، یا حکومت سرپرست اعلان میشه یا انتخابات میباشه برای 3 ماه و 5 ماه و 6 ماه، بعضی وقت شاید تا سال دوام کنه، بعد از اون نمیباشه.
چون ما از یک مرحله جنگ به صلح آمده بودیم و حالت اضطراری بود که حالت چطور میشه، حکومت سرپرست اعلان شد و حالا تقریبا 2 سال شد. ما امید از این میکنیم که بزرگا و کلانای ما در این مورد ان شاء الله فکر خواهد کردن و سر از چی خواهد کردن تا یک حکومت دائمی و یک حکومتی که همه چی باشه، هر پست به کار به اهل کار سپرده شه، میتونه حکومت جور کنه و بیان بکنه. ولی در این مدت در داخل زیاد انتقادها بوده، کسانی که ناظران سیاسی بودن، آقای استانکزی در کنار ساختار فراگیر که منطقه و کشورهای مشخص مطرح میکنه شما پاسخ دادین. بحث قانون اساسی هم بر سر زبان ها بوده یا نوعیت نظام بوده و مثلا در مورد سیاست خارجی میپرسن، میگن خب با چه سازوکاری، با چه مکانیزمی با دنیا در حال تعامل است؟ جزئیاتش معلوم است چی است؟ برای شما بهتر معلوم است که در افغانستان دمی 4 دهه یا 43-44 سال قانونهای مختلف روی کار آمدن. قبل از ورود دخول قوای شوروی به افغانستان شما می‌بینید که در وقت ظاهرخان و داودخان یک قانونی بودن، بعد از باز کمونیستان آمدن دو تغییر دادن و باز مجاهدین باز یک چیزی کردن، بالاخره تا به حال تقریبا این قانون چند دفعه تغییر و تبدیل شد. کمی بیش 10 تا قانون. بله. حالا فعلا امارت اسلامی افغانستان سر از این کار شروع کردن، از وزارت ها تمام لایحه و قوانینی که اونا رو خواستن سر از این کار شروع است. یک کمیسیون، یک کمیته سر از این کار میکنه. ما امید از این میکنیم که اینا نقاطی که خلاف شریعت است یا نقاطی که یا ماده‌ای که خلاف منافع ملی ماست یا با چی ما تکر میکنه، اونا شاید از پیش حذف و از اونا ماده دیگه جور شوه و ما امید از این میکنیم که هر چیز زودتر قانون پاس شه و یک افغانستان یک کشور قانونمند یا قانون داشته باشه. یک موضوع که آقای استانکزی بارها در برابر اعلامیه ها واکنش امارت اسلامی، مثلا نقض حقوق بشری میشده امارت اسلامی رد میکرده یا بازداشت خبرنگار میشده یا هر چیزی، امارت اسلامی به صراحت رد کرده و سرسختانه در موقف گیری های خود استاده و همواره هم میگن که ما زیر هیچ فشار نمیریم، در 20 سال نرفتیم و بعد از این هم نمیریم. مثلا به عنوان مثال رهبر امارت اسلامی میگه اگر جهان بمب اتم هم استفاده کنه ما زیر بار نمیریم. این گونه موضوعگیری شرایط افغانستان را با این دنیایی که داریم شرایط بدتر نخواهد کرد؟ په دې ارتباط د زده خبرو کوم چې زموږ یو شرعي مسایل دي یو ملي مسایل دي. که څوک زموږ د ملي منافعو خلاف دریږي یا زموږ نه خواهش کوي دنیاوال او یا زموږ شرعي مسایلو په ارتباط باندې دوی دریږي یا دغه خلاف له موږ نه خواهشات کوي، دا خو واضح خبره ده چې هر نوع بم که تر بم اټوم پورې استعمال کوي موږ ورته نه تسلیم کړو. لکه 20 کاله 40 کاله چې تسلیم نه سولو، شوروي بم اټوم درلود، امریکا هم درلود، خو موږ ورته تسلیم نه سو. یو هغه خاصې دي د دنیا چې هغه معقولې خاصې دي زموږ په نفهم دي، د دې په نفهم په هغو کې موږ مشکل نه لرو. هغه به البته کرا اصلاح کېږي، په مرور زمان به اصلاح کېږي، خو موږ مجبور یو چې په هغه کې خپلو وطنوالو ته هم قناعت ورکړو، خپلو خلکو ته هم قناعت ورکړو، دا ټول په ځان سره یو پلیټ فارم کې سره یو ځای کې بیا دا شی مخ ته بوځو. اوس فرض په نقض د حقوق د بشر، تاسو اوس تاسو وایم حقوق د بشر دومره چې پخوا په دې 20 کالو کې نقض شوی د امریکانو په وخت کې اوس نه نقضېږي. هره ورځ دلته په طور د اوسط 200 کسان له دواړو طرفونو وژل کېدل کله چې د امریکا قواوې دلته وي. هره ورځ تاسو به لیدلې په هرات کې، په مزار کې، په نورو ولایتونو د افغانستان کې به خلکو به زنانه به راجګېدلې، غوږونه به یې میړونو ته پرې کولو، پزې به یې پرې کولې، خودکشي به یې کوله، ځان ته به یې اور واچول. نن لله الحمد هغه شیان وي به، زه نه وایم چې نشته، صفر سوي نه دي، اما کم به وي. دا شی دغه شی دي. اختطافونه څومره دغه کې بدلې، دا قاچاق چې له ملکه به خلک تښتېدل په قاچاق به کړي، دا ټول شیان چې پخوا وو اوس کم سوي دي. خو زه دا نه وایم چې بیخي صفر دي، سته مګر کم سوي دي. موږ د شروع کوو چې دا کرا نور هم پسې کم سي و دغسې و یو څه شیان به وي. خو ملل متحد، ملګري ملتونه او دنیاوال باید دا شی درک کړي، هغه حساسیت د افغانستان، موقعیت د افغانستان او د افغانستان هغه وضعیت فعلي باید ټول سره درک کړي. د دې په ځای چې انتقاد وکړي ښه ده چې له نږدې نه له افغانانو سره هغسې لاس سره ورکړي او دا دغه شي. ګورئ له هغې جملې نه یو د هغه کسان دي افغانان چې هغه په هیروین او په پوډر او په نشهیي توګه باندې روږدي وو. تاسو وینئ چې کله پخوانی امارت چې و په 90مه لسیزه کې زما په یاد دي، زه په وخت کې صحت عامه کوم، مونږ تر 200 نه یا تر کسانو نه اضافه دا د هغه نشهیي توکو باندې روږدي نه درلود. اما د امریکا له برکت دلته راغله تقریبا هغه اعمار چې ملل متحد وایي 3.5 میلیون تر 4 میلیونه انسانان موږ لرو چې په کې تقریبا 1.5 میلیونه واړه اطفال او ښځې دي. خو دا خو د دوی دغه اوس دې سره موږ څنګه لاس پنجه نرمو، څنګه یې جوړو؟ دا خو یو وخت غواړي، یو دغه غواړي. اوس د دې په ځای چې هغه موږ
په دې باندې تطبیق یا موږ وغندې چې هلته تاسو دومره پوډریان یا هیروینیان لرئ دا لري، موږ سره باید دلته شفاخانې جوړې کړي، ورته له هغو سره کومک وکړي، تداوي وسي او دغه لعنت ورک سي. دا اوس یو غټ پیشرفت چې موږ کړی دی د تریاکو بندول دي. تریاکو بندول خو اوس موږ چې بند خو زموږ زارعین چې دي بزګران یا دهقانان چې هغه زیانمن کېږي. په دې کې اوس د ملل متحد ته وظیفه ده، د دنیاوالو ده وظیفه ده، بانک جهاني ده وظیفه ده چې بیرته راسي دې په بدیل کې نور کښتونه نور شیان راوړي د خلکو ته، آبیاري سیستم ورته جوړ کړي، سړکونه ورته جوړ کړي، فابریکې جوړ کړي چې خلک پر نور شي باندې مصروفه سي. دا هغه شیان دي چې باید د دوی له موږ سره نږدې نه کار وکړي. موږ هم د دې خواهان چې په افغانستان کې نقص د بشر نه وي، حقوق د بشر نه وي. موږ هم دا غواړو چې د ښځو قوانین معرفي سي، هغسې جای په جای سي او دغسې. خو دا به د دنیاوالو په کمک په دغه باندې کې په انتقاد باندې باید ونسي. آقای استانکزی، عصر امروز عصر اطلاعات است، عصر علم است، تمدن است، پیشرفت است و رفتن به میریخ است. اما در افغانستان چون مردم میپرسن بحثا بر سر تحصیل دخترها این که فرض است، مباح است، واجب است، به نتیجه نرسیدن در 2 سال. چرا حکومت سرپرست؟ خب در این مورد ما باید براتان بگویم که من خودم شخصا به این عقیده هستم که علم فرض است بالای مرد و زن. در این جای شک نیست و این را ما نمیگیم، این را حق طبیعی هر دو طبقه است، حق شرعی از اونا است و اسلام یگانه دین و مذهبی بوده که 1400 سال پیش همین آزادی را به زنهای مسلمان آوردن و پیش از اونا شما می‌بینید که حالت زنها در دوره جاهلیت بسیار خوب نبود و خراب بود. همین اسلام بود که به اینا آزادی را دادن، حق تجارت برشان دادن، حق بیان برشان دادن، حق اشتراک در جنگ‌ها را، حق تعلیم، همه چیز برشان دادن. مگه شما برای شما میگم این چیز ما از نگاه ما میشه و برای اکثر برادرای ما همین ارکان حکومت ما هم به می عقیده هستیم که باید باشن. شما میبینید که جامعه ما یک جامعه سنتی است و در افغانستان اینطور مواقعات هم بوده، اینطور جایای هم است که تا به حال این وقتی که گذشتن از وقت امان الله خان تا به حال این 104 سال گذشت، در 104 سال ما دوجه مکتب جور کردن نتانستیم یا مردم با موافق نیستن مکتب اعلان نمیتن، مناطق کونیشین و فرزند دهاتی و دیگر داشتن، یا او مردم که دوج زندگی میں طرز فکر از اونا با این چیز جور نیستن، بخاطر از اینکه خودشان تعلیم یافته نیستن یا تعلیم یافته نیستن، ایژوکیتد نیستن، بسیار مشکل است برای اونا. ما حال دی حالت قرار داریم که با اونا هم نمیتونیم که توپ و تفنگ در مقابلشان بگیریم، همراهشان جنگ بکنیم. مردم ماست، کوشش میگیریم که اونا را قناعت بدیم، اونا را به این وادار بسازیم که با این چیز مخالفت اعلام بتن و به امی دروازه تعلیم بر روی خواهرای ما هم آزاد بکنن. یعنی میخواین بگن که یک بخشی از مردم که در اطراف هستن اونا نمیخواین که کسانی که در شهر هستن تحصیل کنن؟ یک تعداد از برادرای ما و شما، برادرای و خواهرای ما و شما هستن که اونا شاید به می نتیجه نرسیده باشن یا میره به نفع کشور نمیدانن. اونا هم همی حوادثی که در 40 سال واقع شده شما میبینین که کسایی که در 40 سال افغانستان خراب ساختن و بعضی وقت همین مثال ها رو میارن که همون کسایی که افغانستان خراب ساختن و همین مردم بودن. اگرچه دلیل معقول نیست، خود ذهنیت از وای ناله متر جور شده. در این مورد یک چیز اختلاف است. ما ان شاء الله کوشش میکنیم که اختلاف هر چیز زودتر ختم شه و ما به تعلیم مرد و زن باور داریم و بدون از این نمیشه و افغانستان نصف جامعهش زن است و زن باید از تعلیم هیچی نشه محروم نشه. تمام دروازه مکاتب و مدارس و پوهنتون‌ها باید برویشان خلاص باشه. ما به زن در طب ضرورت داریم، ما به زن در انجینری ضرورت داریم، ما به زن حتی در وزارت داخله و پلیس و در قسمت‌های دیگری زندگی، حتی زراعت و دیگر ما برشان ضرورت داریم. و ما این محروم ماندن ادامه پیدا کنه از نظر شخص خود شما چه تأثیری به این مملکت داره؟ چه تبعات منفی میتونه داشته باشه به کشوری که میخواد رشد کنه، ترقی کنه، پیشرفت کنه، همونطور که شما در صحبت‌هایتان گفتین؟ سپر برای شما بهتر معلوم است که کشور ما خو بسیار چیزا دی کشور بود که ما نمیخواستیم که واقع شه، مگر متاسفانه واقع شد. ما نمیخواستیم که قوت‌های شوروی به افغانستان بیاد، مگر آمد. ما نمیخواستیم که کشت و خون بین افغان‌ها شروع شه، مگر شد. ما نمیخوایم که فرزند تو بعضی آفت‌های دیگری که آمدن نشه، مگر بعضی چیزاست که ما ناگزیر این چاره نیست بدون از اون میشه میشه. خب با اونا ما مجادله و مبارزه میکنیم. یکی از اون موضوع هم است، ما کاش که میتونه نمیشد که می زمینه تحصیل بند میشد و نمی بود و دیگه نمی بود. خو اینا به قیمت از این ما نمیتونیم که در کشور خودم به جنجال دیگه رخته شیم. خو
کوشش میکنیم ان شاء الله هر چیز زودتر این موضوع حل شه، به خاطر اینکه اگر می فاصله یا گپی که اگر برای چندین سال دوام بکنه بازی ما بسیار مشکل خواهد که پرش و در حالتی که کشور ما به ترقی ضرورت داره، کشور ما نسبت به کشورهای منطقه و حتی با همسایه‌های ما بسیار به عقب مانده، نظر نگاه عقب مانده. بسیار ما ضرورت داریم که دروازه تعلیم بر روی خواهرها و برادرها آزاد باشه. یک سوال شخصی کنم اجازه است؟ مهربانی. آیا از خانواده شما دختران تحصیل کرده دارین؟ ما خب شما میبینید که فامیل ما، قوم ما اینا بسیار کلان چی هستن و تا ولایت ما و دیگه فامیل چی میگن، کل کشور فامیل ما هستن، از بدخشان تا هرات فامیل ما هست، از خوست تا به مزار کلگی ما یک فامیل هستیم، هر کس که هستیم کلگی فامیل هستیم. میبینید هزارها و صدها و هزارها از اینا به تدریس بودن و هستن و حداقل امی چیزی که بالای زن فرض است مثل روزه و نماز و زکات جاهلیت از سرش فرض است و در مقابل از این اگر زن در خانه مادر است، اولین گهواره اولین درسگاه یک طفل مادر است. اگر مادر با طب با علم طب چی نداشته باشه، آشنایی نداشته یا به زراعت آشنایی داشته، چه قسم خوراک برای زونا تهیه، چه قسم مراقبت از زونا میکنه، این چیزایی است که لازم است. این به جز از که در فامیل ما کس است یا نیست، در فامیل تو است یا نیست، یک چیز لازمی است باید باشه. در صدر اسلام بود، در ابتدای اسلام بود، در وقت خلفای راشدین بود، حالا هم باید باشه. و ان شاء الله ما داریم کوشش میکنیم، برادران دی نظر هستن و هر روزه دمی این چیز ان شاء الله که دروازه تعلیم بر روی کلگی خلاص شود و جامعه بدون از تعلیم و چی رشد کردن نمیتونه. شما میبینید امروز جهانیا که اگر زراعت در قسمت زراعت است یا در قسمت ساینس و تکنیک است یا در قسمت نظامی است یا اقتصاد است که اونا رشد کردن از تعلیم و تربیت کردن، دیگه چیزی نشده. بسیار زیاد تشکر. شما گفته بودین آقای استانکزی با چوب بر سر مردم حکومت نمیشه، باید بر دلها حکومت کرد. به عنوان مثال مصاحبه ما با والی پنجشیر که آنها گفتند که 300 پوسته در پنجشیر ایجاد شده و امارت اسلامی میگه هیچ گروهی هم وجود نداره که مخالف امارت باشه، عملا در جنگ باشه. آن صحبت‌های شما که کردین با این واقعیتی که والی پنجشیر مطرح میکنه در تناقض نیست؟ خب ما یک گپ میزنم، او است که هر جای شرایطش فرق میکنه. حکومت، هر حکومتی که باشه وظیفه از او است که در اون قسمتی که اینا حاکم هستن یا در کشوری که اینا حاکم است باید امنیت ایجاد بکنه و این حق مردم است که مردم باید شبانه آرام استراحت بکنه، خانهشان از دزد و از اختطاف و از بی‌امنیتی باید مسئول باشه. این حال حکومت باز جایی که آرام هستن شاید یک پسته به کار باشه، باز جایی که کمک نارام هستن شاید 2 پسته و 10 پسته ضرورت باشه. این وظیفه حکومت است. در قسمت پنجشیر برادرای پنجشیری ما برادرای ما هستند، مجاهد هستند، پنجشیریا جهاد خوب کردن، از حال نه از 40 سال به طرف مجاهدین هستند و بزرگای کلان از اونها تیر شدن و قربانی ها دادن در اقتصاد افغانستان، در بازسازی افغانستان، در دفاع از افغانستان. مگر اکنون یک تعداد از اونها به خاطر منافع شخصی خود میخوان که یک مشکل در داخل پنجشیر ایجاد بکنه. شما میبینید که در دیگه جا مثلا کیها آقای استانکزی اگر واضح‌تر به صحبت در کنیم؟ دیگه ولایات مقاومت وجود نداره، مگر در پنجشیر یگان مقاومت میشه یا در اندراب میشه یا در بعض ولایات دیگه میشه. اوجا مجبور است، وظیفه حکومت و امارات است که اوجا امنیت تامین بکنه. به خاطر امنیت مجبور است که یوازې یک پست 5 پست و 10 پست را اوجا اونا ایجاد بکنه. خو این ایجاد پستا معنی از این نداره که ما بالای چوب برای از اونها حکومت میکنیم. دل مردم باید به چی بیا به چی شو. و دیگه ایست که هر حکومت که بالای مردم اگه بخواید که حکومت بکنن و تا زیاد وقت حکومت بکنن، ایست که با مردم خود خلط باشه، همیشه با مردم خود یک جای باشه. مثل که خلفای راشدین در بین مردم خلیفه می در بین مردم میشتن، با مردم یک جای نان میخورد و با مردم یک جای میشتن میگشتن، فرقشان نمیشد با مردم میشد. و اگر حکومت فاصله بین مردم و حکومت ایجاد شه باز و سپورت ملت نباشه، حکومت ها بسیار در یک نقطه خوب رسیدین آقای استانکزی. همونطور که خلفای راشدین یاد کردین در میان مردم بودن، با مردم زندگی میکردن. شما با رهبر امارت اسلامی هم حتما صحبت میکنین و مشوره میتین و 2 سال است که مردم هیچ کس اینجا ندیدن که اونا کجاستن و دلیلش چی است که نشان نمیتن؟ مثلا شما روایت از تاریخ اسلام کردین در اون زمان، حالا به این شکل است، چرا؟ خب این خو موضوع است که کاش که اگر شما وقت ملاقات براتون برابر میشد با
رهبر امارت اسلامی افغانستان رو با اونا مطرح میکردیم. تا جایی که به من مربوط است، چندین مراتبی که ما در 2 سال با علی قدر امیرالمومنین صاحب ملاقات کردیم و دیدیم امرشان، شما باور کنید که ما همیشه همین مشکلاتی که در کشور ما موجود است فعلا، اگر مشکلات اقتصادی است، اجتماعی است، تعلیمی است یا دیگر مشکلات امنیتی، هرچه ما همه این چیزا را امرشان مطرح کردیم. البته برادرای دیگری که هم با اونا هم صحبت بودن، از جمله وزرا و اعضای کابینه و دیگری گناه که رفتن، شاید این موضوع رو مطرح کرده باشه، ما امرشان گفتیم. البته لزوم دید مقام از اوناست که چی وقتی پروگرام جور میکنن، چی وقت روی کار میان یا چی وقت بیرون میبرن یا چه قسم میکنن. حالا شما میبینید اونا در بسیاری از محفل‌ها اونا میان حاضر میشن. در کابل اونا پارسال آمدن، در لوی جرگه حاضر شد، اینجا در قندار در مساجد در عیدگاه آمدن، برآمدن و در چنین کنفرانس‌ها با رؤسا و همگی میبینن. منتها یک چیز است که اونا تابر به روی پرده و روی پرده تلویزیون نامدن. البته او دلایل شخصی خودشان است، در غیر صورت اونا با مردم فعلا هم در تماس نمیگیرن. آقای استانکزی، شماری از زنها از عدم اشتراکشان در نشست‌های بیرونی که از آدرس وزارت خارجه میشه انتقاد میکنن. مثلا نماینده ویژه آمریکا در امور زنان می در دوحه با مقامات امارت اسلامی دیدار میکنه، ولی اینا از شما انتقاد دارن که چرا مثلا ما در نشست‌ها نیستیم. پاسختان چی است به اونا؟ خب په دې ارتباط باندې خو زه بیا دغه خبره درکوم چې په دې کې ما درته ویل چې د موږ جامعه کې څه خبرې شته، څه مشکلات شته. هغه دا ده چې د تعلیم دروازې د زموږ د خویندو په مخ باندې خلاص د مشکل حل سو او موږ ټول په یو نظر باندې راغلو، بیا ان شاء الله دا مشکل هم حل ده چې زموږ خویندې ولاړ سي دغه ته په بهر ته دغه وکړي. دا اوس پرون ما یو مکتوب دلته امضا کړ، زموږ یو هیئت ده روان ده دغه ته د صحي هیئت ده خارج ته ځي، تقریبا 3-4 زنانه ډاکټران دي چې پکې ځي خو خپل محرم سره ځي. مونږ غواړو چې ښځې په بینالمللي کنفرانسو او مجالسو کې اشتراک وکړي، خو البته د شرایط مطابق په حجاب کې خپل محرم سره دې کې مشکل نشته. دغه اوس په دغه حالت کې روانه ده، پرون ما مکتوب امضا کړ او داسې به ان شاء الله پاینده کې هم کیږي و این موضوعات حل خواهد شد و زنها میتونن در آینده در سیاست اشتراک داشته باشند در نشست. ما امید از این میکنیم باید داشته باشن و دارن ان شاء الله برشان زمینه مساعد خواهد شد. چرا کشورهای همسایه منطقه و جهان با وجود اطمینان از خاک افغانستان بازم با شک و تردید نگاه میکنه؟ اگر به منطقه برگردیم، پاکستان یکی از اوناست. در این ارتباط باید ما بگوییم که ما پیشترم برای شما گفتم که هر کشور در افغانستان منافع خود دارن و منافع هر کشور با منافع دیگر تغییر میکنه، فرق میکنه. یعنی منافع ایران با پاکستان بسیار فرق میکنه و منافع پاکستان با چین فرق میکنه و همینطور از کشورهای آسیای میانه. اینال کشورهایی که شما پیشتر نام گرفتین، هر کشور از خود مشکلات دارن. مشکلاتی که امروز در همسایه های ما شما میبینید، در مشکلات سیاسی اجتماعی که در ایران است یا در پاکستان است یا در کشورهای دیگر است، شما میبینید که اونا خودشان هم از حالت از اونا از ما که بسیار خرابتر است. اگر شما قیمت های اجناس در پاکستان و یا در ایران مقایسه کنید با افغانستان، زمین تا آسمان فرق داره. یک امنیت اگه شما ببینید در افغانستان و با کشورها بسیار از زمین تا با آسمان فرق داره و امی علتی است که اونا سیاست خود نظر به می عیار می‌سازند. در بعضی اوقات بعضی کشورها از بعض بازی‌های سیاسی را پیش میبرند. اونا به خاطر از اینکه امو نظر مردم خود، نظر دیگه خود از امو ضعف خود دایورت بکنن به طرف دیگه، چی بکنن، رخ کنن، بالا یک کس یک الزام میلگانه یا یک جای دیگر را نشانی میکنه که فرضاً این مسائل است و این بازی استخباراتی است. شما میدید یک کشور که فرضاً در آمریکا یک موضوع بسیار مهم پیدا میشه که انتخابات نزدیک میباشه، مردم از حکومت متنفر میشه، حکومت فوراً یک قضیه خارجی را پیش میگیره که نظریات مردم به اون طرف شود. این کشورها هم با نقش قدم از اونها روان است. پس بحث TTP را که پاکستان یاد میکنه بازی خودش است. TTP رو شما میبینین، امی TTP چی معنا؟ تحریک طالبان پاکستان. خودش معنی از اینه که TTP خودش مردم پاکستان است، زاده پاکستان است، در پاکستان است. پس چرا راه حل در داخل افغانستان نمیشه؟ تقویه شدن، در موجه هستن و با حکومت خود مخالفت دارن، علیه از اونها میجنگن. هیچ به افغانستان ارتباط نداره. ولی پرسش اینجاست چرا در داخل افغانستان این موضوع رو تعقیب میکنه؟ پاکستانیا میگه که راه حلش داخل افغانستان است، میگه اونجا هر اتفاقی میفته انفجار میشه، میگن داخل خاک افغانستان این چیز تحریزی شده. من براتون گفتم، پیشتر گفتم، به خاطر از اینکه اونا همون نقطه ضعف خود پت بکنن بالای ما مندازن. خب اینا انفجارات که در داخل افغانستان میشه یا شد یا بود،
خوی بسیار آسان است که ما هم بگویم که یک جای دیگه میشه، یک کشور سرش متهم بزنیم که از اینجا میشه. خوی وظیفه هر کشور است که اگر داخل کشورش امنیت خراب میشه، این وظیفه حکومت است که امنیت خودش قایم بکنه. و اگه اینا میگن که مرکز زنا در افغانستان، اول خو یک الزام است، ما این رد میکنیم، چیز نیست. دوم اگه میشه خود سرحدات خود باید قایم بکنه. چرا سرحدات برتان اگر آدم چه قسم است میگه مال خود شما یک مطلب است میگه مال خود نگه دار، همسایه را دزد نگی. این یک ضرب المثل بسیار کلان است. اگر هر کشور امنیت خود به صورت درست گرفته بودن، با کشورهای همسایه‌اش نمیشه. و بخاطر از گزافه هستینا ما این مکمل رد میکنیم. تی تی بی در افغانستان نیست، من ما اینا را تقویت میکنیم. نه ما میخوایم که ما خاک ما علیه کشورهای دیگر استعمال شه. ما خود ما در 50 سال شکار تروریسم بین‌المللی بودیم. یک دفعه تروریستای شوروی بالای ما حمله کرد، دیگه دفعه تروریستای آمریکایی و ناتو سر ما حمله کرد. ما نوازو تروریسم برآمدیم. ما نمیخوایم بر مردم دیگه و همین عین چیز ما از کشورهای همسایه و منطقه میخوایم که در امورات داخلی ما بالخصوص به امنیت ما مداخله نکنه. و شما بهتر معلوم است در می کشورهای همسایه ما و در کشورهای منطقه هزارها از اون مجرمین ما فعلا موجود زندگی میکنن. اونا تقویهشان میکنن، امرایشان هستن، اونا را برش پناه زندگی دادن که اونا اینجا صدها و هزارها نفر کشتن، از بین بردن. خب ما تا بالای از اونا این الزام نلگادیم که چطور شناس. ما امنیت خود ما قایم میکنیم. و دشمنان شما داخل خاک ایران و پاکستان است منظورتان؟ شما میبینید اینجا جنرالایی که سابق در اینجا 20 سال خون مردم ریختن، هزارها نفر کشتن، مردم با کت تانک بسته میکرد، زندک میکشتنشان، در خانه مردم شو حمله میکرد، زنا و اطفال چی میگن بمبارد میکردن، عروسی‌ها رو بمبارد. اونا کجا هستن؟ خود کشورهای همسایه و کشورهای منطقه و تا آمریکا در کشورها هستن. در همین 2 سال آقای ستانکزی چند بار در مرز درگیری ها به وجود آمد. این درگیری ها خودسرانه بود یا این که هدایت شده بود؟ چگونه بود؟ چرا اتفاق افتاد؟ این درگیری های مرزی که بوده، اگر در مرز ایران بوده یا در مرز پاکستان بوده، البته به شما بهتر معلوم است در اکثر مناطق در کشورها در جهان وجود داره. حتی کشورهایی که بسیار آرام هستند بعضی درگیری ها میشن. شما میبینید بعضی درگیری هایی که بین پاکستان و هندوستان همیشه درگیری ها میشه. در قسمت کشمیر و دیگه قسمت ها در بین ما و ایرانی ها چیز شده. بعضی وقتی مسائل قاچاق هم می باشه در بین، بعضی اشخاص غیر قانونی عبور و مرور انسان ها می باشه بدون پاسپورت دیگر، بعضی اوقات غلط فهمی بین دو طرف میشه یا یک مشکلی می باشه که خب اینا درگیری عادی هستن. یک کدام مشکل سیاسی یا کدام مشکل دیگری ندارن. درگیری هستن که برای 1 ساعت و 2 ساعت برای یک چند تبادله، یک چند فایر و گلوله می باشه، پس ختم میشه. آیا فضای افغانستان هنوز هم اشغال است؟ فضای افغانستان شما میبینید که از بعد از خروج قوای خارجی و روی کار آمدن مجاهدین در افغانستان از قوای شوروی در افغانستان، تقریبا ما یک قوای منظم بزرگ هوایی داشتیم. شاید با شما بهتر معلوم باشه یا برای معلومات شما میگم افغانستان 3 میدان بزرگ هوایی داشتند. او عاده که از شوروی برای ما باقی مانده بود و با مجاهدین به میراث مانده. یکی از باگرام بود، یکی دیدادی مزار بود و یکی هم قندار بود. در این 3 میدان، در هر میدان 120 فروند طیاره‌های هلیکوپتر و جت جنگی و باربردار ما داشتیم. یعنی جمله 360 فروند طیاره ما این در رکورد وزارت دفاع هم است که ما داشتیم. و متاسفانه در جنگ‌های داخلی مجاهدین همه از اینا از بین رفتن. یک قسمتش به ملیشه سمت شمال ماند، یک قسمتش کی گرفت اینا در بین قوای هوایی مکمل از بین بود. متاسفانه بازی که باز آمریکا روی کار آمریکایی‌ها هم نظر به منافع از اینا که بودن در قوای زمینی بود تا همراه مجاهدین بجنگه. قوای هوایی ما را هیچ تقویه نکرد و به قوای هوایی هیچ چیز اعلام داد. با جز یک چند فروند هلیکوپتر وام را اونا زدن از بین بردن. مؤلفین قوای هوایی ما بسیار ضعیف است، چیزی نداره. فکر میکنن یک چند فروند هلیکوپتر داره وام نمیفهم به کدام اندازه است. خب شما برای شما بهتر پس هنوزم فضا به دست شما نیست. فعلا فضا فضای ما شما میبینید که درونای آمریکا اینجا گردش میکنه و نه تنها درونای آمریکا بلکه درونای همسایه ما میگردن از این چیز استفاده میکنن. کشورهای همسایه ما درونایشان میاد. درست. اگر به مردم وعده بتین 1 دقیقه فرصت داریم. پیام ما به مردم شریف و نجیب افغانستان، ملت قهرمان افغانستان که یک تاریخ بسیار زرین و تاریخ بسیار پر افتخار دارن که 5000 سال ما تاریخ داریم تا 6000 سال تاریخ. نیاکان ما، اجداد ما این خاک به خون خود نگاه کردن. ما هم به می کار کردیم. لله الحمد. افغانستان امروز آزاد است. افغانستان امروز خود مختار است. البته مشاکلی جا است، جای شک نیست. حکومت امارت اسلامی هم تجربه کافی حکومت داری را ندارن. ما در عرصه اقتصاد، در عرصه تعلیم و تربیه، در زراعت، در دیگر چیزا مشکلات زیاد داریم.
خواهشم از وطندارای ما، هم از مرد و زن، از خواهر و برادر، این چیز است که همه ما دست به دست هم بتیم و در آبادی از این کشور باید سهم فعال بگیریم، بدون از اینکه بالای احمد و محمود بالای یکی دیگه انتقاد بکنیم. انتقاد جای را نمیگیره. هر کشوری که جور میشه، ژاپنیا کشور خود جور کردن، جرمنیا کشور خود جور کردن، آمریکا که به این اندازه خودشان جور کردن، برای ما دیگه کس کشور جور نمیکنه. ما باید خود ما دست به دست هم بتیم، اختلافات سابقه را کنار بگذاریم، برادروار و خواهروار باید وطن خود ترقی بدیم و وطن خود در قطار و کشورهای دیگه استاد بسازیم. شیر محمد عباس استانکزی، معین سیاسی وزارت خارجه، سپاسگزارم. تشکر. شما هم زنده باشید. تشکر. سلام.